نگاه رفیق، از قدیم گفتن کلمه رفیق حرمت داره. خب رفاقت، رفیق باید باشی با رفیقت. جنسیت مهم نیست، رقیب نباید باشی. باید به جنسیت توجه نکنی، به ماهیت توجه کنی. سنگین اینا باید دل بدی. خب نگاه رفیق، من میخوام از مولانا براتون بخونم که مولانا چی میگه. مولانا اینو میگه ای رستخیز ناگهان، ای رحمت بی منتها، ای آتشی افروخته در بیشه اندیشه ها. امروز خندان آمدی، مفتاح زندان آمدی، بر مستمندان آمدی، چون بخشش و فضل خدا. خورشید را حاجب تویی، امید را واجب تویی، مطلب تویی، طالب تویی، هم منتها هم مبتدا. در سینه ها برخاسته، اندیشه را آراسته، هم خویش حاجت خواسته، هم خویشتن کرده روا. ای روح بخش بی بدل، وی لذت علم و عمل. باقی بهانه است و دغل، کین علت آمد وان دوا. ما زان دغل کژبین شده، با بیگنه در کین شده. پدر مادرمون من از همه بدتر پدر و مادرم. ما زان دغل کژبین شده، با بیگنه در کین شده. گه مست حورالعین شده، گه مست نان و شوربا. این سکر بین هل عقل را، وین نقل بین هل نقل را. کز بحر و نان و بقل را، چندین نشاید ماجرا. تدبیر صدرنگ افکنی، بر روم و بر زنگ افکنی، وندر میان جنگ افکنی. فی اصطناع الله یعری، میمال پنهان، میمال پنهان. گوش جان، گوش کن، می پنهون بخور. می نه بهانه بر کسان، جان رب خلص نازنان. و والله که لاغس ای کیا، یعنی زن بگیر. خامش که بس مستعجلم، رفتم سوی پای علم. کاغذ بنه بشکن قلم، ساقی در آمد و سلا. یه شعر بخون، شعر هم خوندم آقای مولانا. ای طایر قدس را، عشقت فزوده بالها. در حلقه سودای تو، روحانیان را حالها. در لا احب الافلین، پاکی ز صورتها یقین. در دیده های غیبین، هر دم ز تو تمثال ها. افلاک از تو سرنگون، خاک از تو چو دریای خون. ماهت نخوانم ای فزون، از ماه ها و سال ها. کوه از غمت بشکافته، وان غم به دل در تافته. یک قطره خونی یافته، از فضلت این افصال ها. ای سروران را تو سند، بشمار ما را زان عدد. همه مردم جهان دانی، سران هم بود اندر تبع دنبال ها. سیاست مدارم آدم میشه.
سازی ز خاک سیدی، بر وی فرشته حاسدی، با نقد تو جان کاسدی. پامال گشته مالها، ته پولداری یک کفنه. پامال گشته مالها، آن کو تو باشی بال او، ای رأفت و اجلال او. آن کو چنین شد حال او، بر روی دارد خالها. گیرم که خارم خار بد، خار از پی گل می زهد. صراف زر هم می نهد، جو بر سر مثقال ها. فکری بودست افعال ها، خاکی بودست این مال ها. حالی بودست این قال ها، قالی بودست این حال ها. آغاز عالم غلغله، پایان عالم زلزله. عشقی و شکرا با گله، آرام با زلزال ها. و مردم آروم باش. توقی شمس آمد شفق، طغرای دولت عشق حق. فال وصال آرد سبق، کان عشق زد این فال ها. به این بیت دل بده، از رحمت للعالمین اقبال درویشان ببین. چون مه منور خرقه ها، چون گل معطر شال ها. عشق امر کل، ما رقی او قلزم و ما جرعی. او صد دلیل آورد و ما کرده استدلال ها. از عشق گردون مؤتلف، بی عشق اختر منسخف. از عشق گشته دال الف، بی عشق الف چون دال ها. آب حیات آمد سخن، کاید ز علم من لدن. جان را از او خالی مکن، تا بردهد اعمال ها. بر اهل معنی شد سخن، اجمال ها تفصیل ها. بر اهل صورت شد سخن، تفصیل ها اجمال ها. گر شعرها گفتند پر، پر به بود دریا ز در. کز ذوق شعر آخر شتر، خوشتر می کشد این حال ها. این از مولانا که دستخیز ناگهان بلند شد. حالا موقع هر کاری کنی، من که میرم بعد میدونی با زنم میرم. آره نه اسم زن من اسمم سجاده. خب ده بار گفتم من اسم زنمم، با اینکه فقط 1 ثانیه خدا لطف به من کرد تونستم تو چشمشو نگاه کنم، خب ولی اسمشو میدونم. میدونی چرا؟ چون که مولانا بهم اسمشو گفته. الان ببین مولانا چی بهم گفته. من ردی ام آجی، من با مولانا رفیقم. الان بهت میگم. دل سیمین بری که از عشق رویش، ز حیرت گم کند زر هم زری را. زر هم زری را. بدان دریا دلی که از جوش و نوشش، به دست آورد گوهر گوهری را. که باقی غزل را تو بگویی،
باقی شعر تو بخون. به رشک آوری تو سحر سامری را، به رشک آری تو سحر سامری را. خموش کردم که پایم گل فرو رفت، تو بگشا پرنطق جعفری را. نگاه رفیق، رستم و سهراب، میگم رستم و سهراب، داستان‌های عاشقانه ایرانی، امیرارسلان و فرخ لقا، شاهنامه. بهرام و گلندام از جناب امیرالدین محمد صافی سبزواری، بیژن و منیژه، شاهنامه. خسرو و شیرین، نظامی گنجوی. شیرین و فرهاد، شاهنامه. لیلی و مجنون، شاهنامه. زال و رودابه، شاهنامه. زهره و منوچهر، ایرج میرزا. رستم و تهمینه، شاهنامه. 9 تا داستان عاشقانه ایرانیه که تو کتابای مختلف اومده. 10میش میدونی چیه؟ سیمین و سجاد، داستان واقعیه که خدا چیده. یه جرکی سال 73 به دنیا آمده، گربه شرک بوده، کسخل بوده، برنامه کودک بوده. اون تو برنامه کودک زندگی میکرده، بازی میکرده، میگفته، میخندیده، کسخل بازی میکرده، به همه مردم دور و بریاش عشق میداده که حال خوب کنه. حتی به خانواده‌اش هم عشق شده، ولی بد بوده برای خانواده‌اش. من نگاه صورت خودم چیز کنم، نگاه من گوشم یک کوچولو برگشته. گفتم به مقام انسانیت برسی بعد بچسبه این بشی شیر. من یک کوچولو کفتاروار زندگی کردم، برام به مقام انسانیت یک کم مونده تاش. بعد راه درویشی دارم میرم، اصلا به انسانیت کار ندارم، اصلا مقام انسانیت صحنه‌ای نداره مقابل من. از 6 سالگی تو مقام انسانیت زندگی کردم، ولی یکم کفتاروار بودم. به انسانیت کار درویشوار زندگی کردم. گفتم من به هیچ بنده خدایی کار ندارم، مسیرم میرم. امیدوارم خدا هرچه سریعتر منو به عشقم برسونه، چون که دیگه داره دیر میشه. آره خودت میدونی 15 مهر تولدمه. عشق جان، عشق اصلی 27م چیز کوروشه. آره کارای خداه که بزرگداشت کوروش کبیر آزادی ایران باشه به وسیله بنده حقیرش سجاد صغیر. بتکون پلیری بازی رو بعد عوض کنی، بعد به هموطنت عشق بدی، بعد احترام بذاری، بعد خودتو از درون قوی کنی، از بیرون آروم بشی. اینجوری بعد پلیر بشی، بازی نباید بخوری. ممنون.